تو این سوال یک لوله داریم و به این لوله 4 تا نیروی 200 150 150 و 50 پوند وارد شده. صورت سوال میگه که المانهای H و K رو از این لوله استخراج کنید. خب لوله رو از قسمتی که المانهای H و K هست میبریم و اگر این قسمت رو من نمایش بدم به صورت مجزا، لوله به این شکل خواهد بود. لوله‌ای داریم به این شکل. محور مختصات ها رو هم روش مشخص بکنم من که معلوم باشه. این هم محور X و محور Y و Z. محور X Y و Z. این انتها هم که بسته شده. خب لازمه که الان تمام نیروها رو به سطح مقطع بریده شده، یعنی مساحت اینجا، به سطح مقطعش منتقل کنیم. ضمناً صورت سوال میگه که قطر خارجی لوله 1.9 و قطر داخلی 1.61 هست. خب تک به تک نیروها رو منتقل میکنم به مرکز سطح. اول بریم سراغ نیروی 150. نیروی 150 رو اگر منتقل بکنیم، خب یک نیروی P1 به مقدار 150 تا وارد میشه به مرکز سطح. اسمشو میذارم P1 و اینجا می نویسم P1 برابر با 150 پوند. این نیروی P1 وقتی منتقل بشه، یا 150 پوند وقتی منتقل بشه، با خودش یک گشتاور هم منتقل میکنه. پس یک گشتاور M1 هم اینجا وجود داره. مقدار گشتاور M1 چقدر هست؟ مقدار گشتاور M1 میشه نیرو ضرب در بازو که 4 اینچ هست. پس میشه 150 ضرب در 4 برابر با 600 پوند اینچ. این گشتاور M1 و نیروی P1. بریم سراغ یه نیروی دیگه که 50 پوند هست. نیروی 50 پوند رو اگر منتقل کنیم، اسمش رو میگذارم P2. خود نیروی 50 پوند منتقل میشه. پس یک نیروی P2 به مقدار 50 پوند منتقل شده و با خودش گشتاوری هم منتقل میکنه به اسم M2. به چه شکل هست؟ M2 هم شبیه M1 هست، یعنی ما یک گشتاور M2 هم اینجا خواهیم داشت. M2 مقدار M2 میشه نیرو که هست 50 ضرب در بازو، یعنی فاصله که 10 اینچ هست، ضرب در 10. پس M2 مقدارش هست 500 پوند اینچ. بریم سراغ نیروی 150 پوندی. نیروی 150 پوند اگر بیاد پایین، با خودش یک گشتاور میاره و بعد میتونه منتقل بشه به مرکز سطح. پس من یک نیروی P3 اینجا دارم به اسم P3 که مقدار P3 رو اینجا یادداشت میکنیم. P3 مقدارش هست 150 پوند و گشتاورش به این شکل خواهد بود حول محور Z. پس من یک گشتاور خواهم داشت P3 به این شکل، در این جهت منفی Z، مقدار گشتاور P3، یعنی به این شکل مقدار گشتاور P3 یا اسمشو بذاریم M3. M3 چقدر هست؟ مقدار M3 میشه نیرو، یعنی 150 پوند ضرب در فاصله که 10 اینچ هست، میشه 1500 پوند اینچ. نیروی 200 پوندی رو بیاریم پایین. اگر نیروی 200 پوندی رو بیاریم پایین، با خودش یک گشتاور حول محور X ایجاد میکنه. پس من یک گشتاور به این شکل اینجا دارم. گشتاور به این شکل دارم اینجا که اسمش رو میگذارم M4. مقدار M4 میشه نیروی 200 ضرب در فاصله که 10 اینچ هست، یعنی مقدار 2000 پوند اینچ. خب حالا 200 اومده این پایین. اگر 200 رو من بخوام منتقل کنم به سطح مقطع، با خودش یک گشتاور دیگه حول محور Y ایجاد میکنه. پس من خود نیروی 200 رو خواهم داشت. نیروی 200 رو اینجا مشخصش میکنم به اسم P4. پس P4 رو داریم برابر با 200 و گشتاورش رو هم گفتیم حول محور Y هست، منفی Y البته. به این شکل رو به پایین علامت گذاری میکنم
و این هم دورانش، اسمش رو میگذارم M5. مقدار M5 میشه چی؟ مقدار M5 میشه 200 ضرب در بازوش که 10 اینچ هست ضرب در 10، پس این هم مقدارش میشه 2000 پوند اینچ. خب حالا میام و این نیروها و گشتاورهایی که اینجا داریم رو مجدد جمع و تفریق میکنم، چون اینها بعضی هاشون با بعضی دیگه جمع میشه. پس من مجدد میام سطح مقطع رو ترسیم میکنم. این سطح مقطع ما که این قسمت اینجا بسته شده، محورها رو هم روش مشخص کنم، محور X، محور Y و محور Z. این محور X هست، این محور Y هست، این هم محور Z هست. ضمناً المان هامون رو مشخص کنم، المان H و K. المان H این بالا قرار داره، المان H اینجاست و المان K هم اینجا قرار داره. این هم المان K. خب بریم یکی یکی این نیروها و گشتاورها رو در نظر بگیریم. اول در جهت X. خب در جهت X ما یک نیروی P3 داریم که میتونیم قرارش بدیم روی شکل. پس اینجا یک نیروی P3 داریم، اسمش رو میذارم PX، نیرو در جهت X. PX رو داریم، مقدار PX ما هست همون P3 نیرو در جهت X. P3 رو مقدارش رو داریم چقدر؟ 150 پوند. پس PX میشه 150 پوند. در جهت Y نیرو چی داریم؟ در جهت Y نیرو چی داریم؟ هیچ نیروی در جهت Y وجود نداره، فقط گشتاورها در جهت Y هستن. پس PY نداریم. در جهت Z چطور؟ در جهت Z P1 رو داریم، P2 رو داریم و P4 رو داریم. پس در جهت Z میذارم PZ. ببینیم چقدر میشه. یه دونه P4 داریم در جهت مثبت، P4 مقدارش 200 هست. یه دونه P1 و P2 هم داریم که مقدارش منفی هست. منهای P1 و P2 مقدارش چقدر هست؟ 150 و 50. پس منهای 150 منهای 50 میشه 0. پس PZ هم نداریم، فقط PX رو داریم که در جهت X نیرو وارد میکنه. این PX. بریم سراغ گشتاورها. گشتاور MX، M در جهت X یه گشتاور M4 داره. پس ما اینجا یک گشتاور MX رو خواهیم داشت. مقدار MX هم می شود همون مقدار M4 ما. M4 چنده؟ 2000. پس MX هست 2000 پوند اینچ. این MX. MY چطور؟ MY یه دونه M2 داریم، یه دونه هم M1 داریم که با هم بایستی جمع بشه. پس MY رو خواهیم داشت، یه مقدار MY اینجا داریم به این شکل که این هم دورانش، اسمش رو بگذارم MY. مقدار MY هست میشه M1 به اضافه M2. M1 رو داریم 600 تا، M2 رو داریم 500 تا. پس MY میشه M1 M5 هم اینجا داریم. MY M1 رو داره، M2 رو داره، یه M5 هم این پایین داریم. پس MY جمع همه اینها خواهد بود و جمع همه اینها رو به پایین میشه. MY رو به پایین لازمه که ترسیمش بکنیم. MY رو مقدارش رو بنویسم. MY یه دونه M5 منفی داره، پس 2000 تا منفی منهای 2000. M1 و M2 هم مثبت هستن. M1 600، M2 500. پس به اضافه 600 به اضافه 500 میشه منهای 900 تا. پس MY در جهت منفی ها خواهد بود. این هم مقدار MY. خب مقدار MY رو به دست آوردیم. بریم سراغ مقدار MZ. در جهت Z گشتاور چی داریم؟ در جهت Z فقط مقدار M3 رو داریم. پس یک مقدار M3 هم اینجا داریم در جهت 3.
MC یا MZ همون MC هست که میشه 1500 نیوتن پوند اینچ. پس 3 تا دونه M داریم، MX، MY و MZ و یه دونه نیروی PX. 4 تا عامله که داره روی این قطعه تأثیر میذاره. حالا میریم دونه دونه این عوامل رو بررسی میکنیم و مقادیر تنش ها رو به دست بیاریم. قبل از اینکه مقادیر رو بررسی کنیم و تنش ها رو به دست بیاریم، مقادیر عددی لازم برای جایگذاری توی روابط رو به دست بیاریم. یعنی مساحت این لوله رو پیدا بکنیم. مساحت میشه پی چهارم قطر بزرگ که 1.9 صورت سوال داده به توان 2 منهای قطر کوچولو که 1.61 به توان 2. مساحت میشه ممیز 8 اینچ مربع. اگر آی رو حساب کنیم برای این سطح مقطع، آی میشه 1.64 پی قطر خارجی به توان 4 منهای قطر داخلی به توان 4 که مومنت اینرسی میشه ممیز 31 صدم اینچ به توان 4. جی رو هم اگر بخوایم پیدا بکنیم، جی میشه 2 برابر آی، چون سطح مقطع دایره ای هست، پس جی میشه 62 صدم اینچ به توان 4. این هم مقدار جی. خب حالا بریم دونه دونه این اثرات این عوامل رو روی المانهای H و K مشخص بکنیم. برای نیروی PX، پس اول میرم سراغ PX. ببینیم اثر PX به چه شکلی است. نیروی PX باعث کشیده شدن سطح مقطع میشه. دقت داشته باشید این دوتا ضلع المان رو، ضلع لبه المان رو، چه برای المان H و چه برای المان K من همیشه سمت راست نگه میدارم که اشتباه نشه. خب المان H و المان K رو اگر استخراج بکنیم، نیروی PX کل مولکول ها یا المان های این سطح مقطع رو تحت کشش قرار میده. پس من المان H و K رو در میارم و تحت تنش کششی قرار میدم. المان H تحت تنش سیگما 1 قرار میگیره. المان K هم تحت تنش سیگما 1 قرار میگیره و مقدار سیگما 1 چجوری حساب میشه؟ مقدار سیگما 1 میشه از رابطه P به A، P X به A، چون داریم راجع به نیروی X حرف میزنیم. P X به A، مقدار P X رو داریم 150 تا، مساحت رو هم حساب کردیم 8 دهم، پس مقدار سیگما 1 میشه 187.5 PSI. این برای تأثیر PX. عامل دوم بریم سراغ MX. MX رو توجه داشته باشین کجاست؟ MX روی محور X ها قرار داره و باعث پیچش یا تنش برشی روی المان های H و K میشه و المان های H و K رو میبره به این شکل. پس یک برش داریم برای المان های H و K. پس من اینجا میذارم تأثیر MX المان H رو به این شکل میبره و المان K رو هم به همین شکل. مقدار تنش برشی، پس تاو، مقدار تنش برشی از رابطه T C J اوم به دست میاد. خب MX یا T گشتاور مقدارش 2000 هست. C میشه شعاع خارجی میله، یعنی 1.9 که قطرش هست تقسیم بر 2. J رو هم قبلا به دست آوردیم ممیز 62 صدم. خب تنش برشی به دست میاد 3064 ممیز نیم PSI. این هم اثر MX. MY رو بررسی بکنیم. MY اینجا هست، میبینیم MY المان H روی MY قرار داره، پس المان H تأثیری از MY نمیگیره و المان K تحت فشار قرار میگیره. پس MY رو بررسی بکنیم. MY المان H تأثیری از MY نمیگیره ولی المان K تحت فشار قرار میگیره به مقدار سیگما 2. مقدار سیگما 2 از رابطه MC آیون به دست میاد چون بحث خمش هست. مقدار MY یا M رو توی رابطه جایگذاری میکنیم، مقدارش هست 900
ضرب در شعاع میله که 1.9 تقسیم بر 2. موانعی رو هم قبلا به دست آوردیم 32 صدم. مقدار سیگما 2 به دست میاد 3671.9 PSI. بریم سراغ تأثیر MZ. خب MZ رو بررسی کنیم. MZ این هست، میبینیم که المان K روی MZ قرار داره، روی محور MZ قرار داره. پس المان K از MZ تأثیری نمیگیره و المان H تحت کشش قرار میگیره به خاطر MZ. پس من MZ رو اگر بررسی بکنم، المان H تحت کشش قرار میگیره، به مقدار سیگما 3 اسم گذاری میکنم و المان K هیچ تأثیری نمیگیره. خب MZ یا سیگما 3 رو برای MZ پیدا کنیم. MCIO. M گشتاور MZ مقدارش هست 1500 تا، قبلا به دست آوردیم. C میشه شعاع میله، 1.9 شعاع لوله، 1.9 ضرب در 2. آی هم که 32 صدم هست، 31 صدم هست. اینجا هم آی 31 صدم. خب مقدار تنش میشه 4596.8 PSI. خب حالا ببینیم چی داریم. برای هر کدوم از المان ها ما اومدیم و مقادیر رو حساب کردیم. المان H رو به این شکل داریم و المان K رو به این شکل. خب برای المان H روی المان H ما یک تنش برشی داریم، به این شکل داریم جمع میزنیم. تنش برشی مقدارش تاو هست 3064.5 و تنش عمودی سیگما 1 کششی داره و یه سیگما 3 کششی. پس تنش عمودی داره به مقدار سیگما 1 که هست 187.5 به اضافه کششی سیگما 3 4596. پس به اضافه 4596.8. خب میتونیم المان H رو دقیق بنویسیم. مقدار تنش روی المان H میشه به مقدار 4783.5 کششی و یک تنش برشی هم روش داره به مقدار 3064.5. برای المان K هم به همین ترتیب. المان K یه تنش برشی داره ولی تنش های عمودیش از هم کم میشه چون یکیش کششیه و یکیش فشاری. پس من المان K رو اگر بخوام بنویسم، تنش برشیش شبیه المان H هست 364.5، ولی در مورد تنش عمودیش سیگما 2 مقدارش از سیگما 1 بزرگتر هست. پس تنش عمودیش حالت فشاری داره. برای این المان حالت فشاری داره. مقدار فشاریش هم میشه سیگما 2 یعنی 3671.9 منهای سیگما 1 که هست 187.5. خب در مجموع المان K به چه شکلی میشه؟ المان K میشه المانی که دارای تنش فشاری 2400 تنش المان K این عدد 2671.9 بوده. اشتباه من نوشتم، اینجا هم 2671.9. تنش المان K میشه 2484 به صورت فشاری و البته تنش برشی هم خواهد داشت به مقدار 3064.5. اینجوری مقدار تنش های المان H و K برای این مسئله مشخص شد.